ANC اومد اینا رو اسم W1 و شد W1 ANC. حالا این W1 ANC 6 تا میکروفون داره که مکالمه قوی تری میگه ارائه میده و از اون من نویز کنسلینگ بهش اضافه شده و باتریش هم خیلی بهتره. اما من نمیدونم این قضیه براق کار کردنه چیه. حالا روی در کیس به فرض ما دوست نداریم کیس همیشه جلو چشمون نیست، ولی این استیکی قراره که رو گوش من باشه. آدم‌هانی هم مگه اینطوری براق کروم رنگه؟ این آینه است، بقیه میتونن جای خودشونو کج و کله توش ببینن. W1 ANC رسیده تو استودیو هیلاتل و این ویدیو هیچ اسپانسری نداره، پس من خیلی راحت و بدون سانسور تا آخر ویدیو تجربه خودم رو از کار کردن باهاش بهتون میگم. سلام هیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اینجا W1 ANC رو داریم، نسل جدید همون W1 که خیلی پرفروش بود و واقعا هم کیفیت مناسبی داشت. در کنار قیمت مقرون به صفحه هم داشت، نتیجه شد پرفروش شدن اون مدل. حالا هایلو دیده همه بازار یه نویز کنسلینگ یا ANC کنار اسم هندزفریشون دارن و گفته این مدل پرفروشی که من دارم و بهتره تکرار کنم و این بار چند تا ویژگی هم بهش اضافه کنم، مثل نویز کنسلینگ و آپدیت کردن یا بروز رسانی چند تا قابلیت قبلیش، مثل بالا بردن پلی تایم یا تعداد میکروفون‌ها تو هر کدوم از گوشا. نتیجه شده این هندزفری W1 ANC که تقریبا 2 میلیون تومان قیمتشه. الان که 10 اسفند 1402 و میخوایم تا آخر این ویدیو خیلی راحت بررسیش کنیم، ببینیم که چه عیب و ایرادی داره و چه محاسنی داره. جلو دستمو خالی کنم، بریم سراغ بررسی طراحیش. اولین چیزی که به نظرتون میرسه مطمئنا رنگشه. براق بودن این قسمت بالایی که اصلا به نظر من جذاب نیست و یه حالت آینه‌ای داره. هایلو این بالا نوشته شده، دکمه سمت راست، کیس به لحاظ ابعاد و وزن اوکیه و پورت تایپ سی هم زیرش قرار گرفته. خبری از چراغایی که شارژ دستگاه رو نشون بده نیست، فقط یه دونه چراغ تک چراغ که با تغییر رنگ میتونه حالتهای مختلف رو نشون بده. باید بگم وزن کیس هم وزن اوکیه، ولی جنس و متریال پلاستیکی که به کار رفته خیلی به نظرم جالب نیست با توجه به بازه قیمتی 2 میلیون تومان. در کیس رو باز میکنیم و میبینیم که دقیقاً اومده این خزبازی رو روی طراحی هندزفری هم ادامه داده و استیک یا دم هندزفری رو عین این دره به شکل براق نقره‌ای رنگ کار کرده که وقتی رو گوشتونه به نظر من جلوه خیلی ساده و شکیلی نداره و یه جورایی عجیبه که این انقدر براق باشه. حالا از ظاهرش که بگذریم، فیت شدن و قرارگیریش رو گوش و شکل و شمایلی که رو گوشتون وای میسه به صورت کلی خوبه، از گوشتون نمیفته. این استیکر نه خیلی بزرگ و بلنده نه خیلی کوچیکه، یعنی کمک میکنه که هم مکالمه خوبی احتمالاً داشته باشیم، هم از اون سمت خیلی زمخت و بزرگ نیست که تا پایین اومده باشه. و دو تا هندزفری به علاوه کیس مجموعاً 42 گرم وزنشونه. روی هندزفری ها خبری از دکمه نیست و به صورت لمسی میتونید باهاشون کار بکنید. حساسیت به تاچش هم کیفیت خوبی داره و خیلی اذیت کننده نیست. با یک بار زدن و دو بار زدن میتونید هندزفری رو کنترل بکنید و البته نگه داشتن دستتون روی قسمت بالایی. اینا سه تا کاریه که به صورت لمسی میتونید روش انجام بدید. تفاوتی که خود هایلو میگه توش ایجاد کرده اینه که اومده از درایور 10 میلیمتری استفاده کرده، در حالی که درایورهای W1 7 میلیمتری بودن. سایز بزرگتر، قدرت بیشتر و در واقع کیفیت بهتری میتونه ایجاد بکنه، اما نه لزوما. حالا علاوه بر اینا هایلو میگه که ما از یکی دو تا تکنولوژی استفاده کردیم که کمک میکنه اولا فرکانس ها رو خیلی دقیق و خیلی با کیفیت تون شده برای شما پخش بکنن، دوما که جزئیات صدا خیلی شفاف باشه. اما اینا حرفاییه که شرکت میزنه، ما باید تست بکنیم و تو تستمون ببینیم چه نتیجه‌ای میده. پس همین الان میریم سراغ تست، ببینیم این درایور جدید چیکار کرده. پلی. یکم ولوم رو باید کم کنه. بهتر کیفیت صدای خوبی داره و جزئیات خوبی داره. کیفیت صدای خوبی داره از نظر میزان عمق بیس، نرمی بیس و حتی تفکیک صدا و جزئیات صدا کاملا میتونه که راضی کننده باشه و توی این رنج قیمت شاید کمی از انتظارمون هم حتی بیشتر باشه. اما این اما مهمه، همه چی تا ولوم 80% تقریبا استاندارده و با کیفیت شنیده میشه.
ولوم 80 که شروع میکنیم به رد کردن نزدیک ولوم 90% میشیم، یک کمی همه چی تغییر میکنه. بیس یک کمی انگار از اون حالت خوبش خارج میشه، صدای تریب یه مقداری تیز میشه و تفکیک تا یه حد کوچولویی به هم میرزه و ولوم 100% که ولوم زیادی هم هست. یعنی اگه کسی هستید که طرفدار ولوم زیاد هستید میتونید از این هندزفری استفاده کنید، قدرت صداش زیاده. اما این ولوم زیاد نتونسته که خیلی خوب کار خودش رو انجام بده، چون وقتی ولوم زیاد باحال و جذاب که کیفیت صدای هندزفری سر جاش بمونه، هیچ دیستورشنی اضافه نشه، جزئیات صدا همونطوری عالی شنیده بشه و اون حالت عمق بیس هم حفظ بشه. حالا که ولوم رو میبریم بالا اینا تغییر میکنه، دیگه خیلی نمیتونه جذاب باشه. پس اگه ولوم زیاد دوست دارید و به کیفیت اهمیت میدید نمیتونید از این لذت ببرید. اما اگه ولوم صدای بالا رو دوست دارید و تو اون حالت خیلی هم درگیر کیفیت نیستید، شاید ولوم بالاش براتون جذاب باشه. برای تست مکالمه و تغییری که به واسطه وجود 6 تا میکروفون، 3 تا میکروفون تو هر کدوم از گوشا اتفاق افتاده، من قبلا تست کردم و به نظرم کیفیت صدای خوبی داره. منتها چیزی که برام عجیبه اینه که تو محیطی که الان ما ساکتیم و تقریبا هیچ سر و صدایی نیست، کمی صدای من با صدای هوا و او انگار قاطی میشه، خیلی صاف و شفاف نیست. بلندی صدام خوبه، اصلا مشکلی تو این قضیه نداره، ولی صدای شفافیتش کمتر از چیزی که تو واقعیت وجود داره و اینجاست که تفاوت خودشون نشون میده و به نظرم میکروفوناش میتونن خوب صدا رو بگیرن ولی خیلی نمیتونن با کیفیت این کارو بکنن، فقط بلند و قویه. 3 تا مود مختلف نویز کنسلینگ داره. یه حالت ترانسپرنسی صدای اطراف بیاد داخل، یه حالت نویز کنسلینگ روشنه، یه حالت هم آداپتیو ANC برای حالتی که خودش سازگار با محیط بیاد تغییرات رو هوشمندانه انجام بده. حالا ما اول حالت ترانسپرنسی رو تست کردیم و دیدیم که صدای بیرون رو کاملا میتونه واسه ما پخش بکنه، اون صدای هوا و نویز هم خیلی زیاد نیست و خیلی اذیت کننده نیست و تقریبا شبیه حالتیه که هندزفری رو گوشمون نیست که کار اصلی مود ترانسپرنسی هم همینه. پس از این نظر نمره قابل قبولی گرفت. اما تو مود نویز کنسلینگ و مود آداپتیو نویز کنسلینگ یه اتفاق خیلی عجیب افتاد، این که تو محیط‌های مختلف خیلی مود آداپتیو یا هوشمند یا سازگار با محیط رو من نتونستم تفاوتش رو درک کنم و میتونم بگم از این نظر ضعیفه. اما مسئله بعدی اینه که تو خود حالت نویز کنسلینگ، فارغ از این که اصلا آداپتیو با محیط هست یا نیست، باید بگم که حسی که من دارم اینه که فقط کیپ میشه گوشم. یعنی یه مقدار از صدای نویز یا صدای هوای اطراف گوشم گرفته میشه و حالت کیپ بهش دست میده، ولی ولوم سرصدایی که بیرونه یا ولوم کسی که داره با هم صحبت میکنه یا اسپیکری که در حال پخشه خیلی کم نمیشه، در حالی که نویز کنسلینگ معنیش اینه که مثلا 10% یا 20% از صدای اطراف رو حذف بکنه. خودش استانداردی رو اعلام میکنه که خیلی عجیب غریبه، میگه تا صدای 45 دسیبل رو حذف میکنه، ولی این اتفاق از نظر من نمیفته چون 45 دسیبل خیلی تون صدای پایینی نیست و تو تستای من ماکسیموم 5% از صدای اطراف حذف میکنه یا کم میکنه. من به سختی میتونم حتی بگم 10% این اتفاق میفته. پس از این نظرم به نظر من ضعیفه و اینجا هایلو نتونسته اون ANC بزرگ کنار W1 رو معنیدار بکنه و اجرایی بکنه تو هندزفری. خیلی هندزفری نیست که بابت این قضیه بتونید روش حساب کنید. حالا این نویز کنسلینگ که خیلی هم ازش راضی نبودیم، تاثیر زیادی روی باتری داره. تو حالتی که دارید ازش استفاده میکنید و روشنه، 10 ساعت مجموع پلی تایم میاره پایین و پلی تایم این هندزفری میشه 25 ساعت، عین W1 نسل قبلی. اما اگه نویز کنسلینگ رو خاموش کنید 35 ساعت مجموع پلی تایم میشه. خود گوشا تقریبا 1.5 ساعت طول میکشه که تو کیس باشن و شارژ بشن و اگه خواستید کیس هم شارژ بکنید میتونید حدودا 2 ساعت فول شارژش کنید. 2 ساعت برای شارژ کردن باتری 400 میلی آمپری که تو دل کیس وجود داره خیلی زمان زیادی نیست و به کمک پورت تایپ سی و کابل تایپ سی میتونید فست این کارو انجام بدید. یه حالتی داره که ضد لک شدن خودش میگه، ولی من تو تستی که انجام دادم خیلی ناخودآگاه هم اتفاق افتاد، اینکه سیاهی دست یا اثر انگشت یا چرک حتی خیلی روش باقی میمونه و اگه زودم تمیز نکنید ممکنه که به خورد این جنس پلاستیکه بره. حالا البته الان دستمال کشیدم رفت، ولی این اتفاق ممکنه که همیشه
نیفته و واسه همین خیلی این قضیه رو قبول ندارم. خود کیس در مقابل رطوبت هیچ مقاومتی نداره، اما هندزفری‌ها IPX4 IPX4 استاندارد خیلی بالایی نیست، ولی باز خوبه که همین میزان مقاومت رو برای این هندزفری طراحی کردن. زیر بارون نمیتونید ازش استفاده کنید، در مقابل مثلا آب شدید یا تعریق شدید هم نمیتونید ازش استفاده بکنید، ولی تو ورزش با عرق کردن نرمال میتونید خیلی راحت بدون دغدغه ازش استفاده بکنید و خیالتون راحت باشه که بابت عرق کردنتون به این هندزفری آسیب نمیرسه. نسخه بلوتوث این مدل 5.3 و تا فاصله 10 متری میتونید ازش استفاده بکنید، یعنی گوشیتون و هندزفری 10 متر از همدیگه دور بشن هم باز ارتباطشون برقرار میمونه. خیلی سریع هم کانکت میشه و تو کانکت شدن اصلا اذیت نمیکنید. حتی اتصال دو تا هندزفری به هم واقعا نرمال و سریع انجام میشه. با کمک این دکمه روش هم هر موقع اتصال این دوتا از هم قطع شد میتونید ریستش بکنید و دوباره اتصالشون رو برقرار کنید. یه آپشنی داره که میتونید این دوتا هندزفری رو به دو تا گوشی متصل کنید. برای اینکه این کار رو انجام بدید ابتدا باید از همدیگه دور بشید، بعد مثلا هندزفری سمت راست رو متصل کنید به گوشی شماره 1، بعد اون وقت برید هندزفری سمت چپ هم متصل کنید به گوشی شماره 2. بعد که ارتباط برقرار شد دیگه نزدیک هم بشید مشکلی بر نمیخورید، ولی اون اولش اگه نزدیک هم باشن این دوتا به هم کانکت میشن و دیگه نمیتونید جدا جدا پیرشون بکنید. قابلیتی که شاید به درد بخوره، ولی به نظرم تو بقیه هندزفری هم میشه این کارو کرد و خیلی چیز پیچیده‌ای نیست. اسم اپلیکیشن هایلو ساوند و رو گوشیتون نصب میکنید و چند تا قابلیت از تو اپلیکیشن وجود داره برای کنترل کردن هندزفری که میتونید ازش استفاده کنید. این بالا 3 تا پنجره اصلی داریم، یکی ساوند، یکی ستینگ، یکی هم حالت وضعیت نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی. میریم تو ساوند، اینجا اکولایزر یه 5 تا یا 6 تا دیفالت هست که میتونید انتخاب کنید. بعدیش اینه که کاستوم یا شخصی سازی شده هم نداره و شما نمیتونید چیزی رو اینجا اضافه بکنید. تو قسمت ستینگ تنظیمات تاچ رو میتونید انتخاب بکنید که گوش سمت چپ، گوش سمت راست با یک بار ضربه یا 2 بار ضربه چه کاری انجام بده و اینو میتونید انتخاب کنید. یه باگی که وجود داره همینطوری که دارید میبینید اینه که اپلیکیشن دیسکانکت میشه و این اتفاق به صورت خیلی زیادی حین تستای من افتاد. علتش هم نفهمیدم. با VPN روشن، بدون VPN روشن همه جوره تست کردم ولی بازم این اتفاق افتاد. به نظرم شاید یه مشکلی توی حالا ورژن اپلیکیشن وجود داره. بعد از اینکه دوباره متصل شد توی این قسمت اولم بهتون گفتم میتونید نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی رو انتخاب بکنید و یه آپشن دیگه که این پایین وجود داره گیمینگ موده. هایلو خیلی هم روش مانور میده که حداقل ممکن تأخیر رو داره این هندزفری و واسه کسی که میخواد با هندزفریش بازی بکنه خیلی مهمه که تأخیر نداشته باشه. یه تأخیر مساوی کشته شدن تو اون بازیه و این خیلی قابل بخشش نیستش. پس مهمه که از این آپشن بتونید استفاده بکنید و اینجا تو اپلیکیشن میتونید خاموش روشنش بکنید. 65 میلی ثانیه ماکسیموم تأخیریه که این هندزفری داره. حالا این گیمر بودنه رو من ندارم که بدونم این 65 عدد متوسط خوبیه یا عدد بدیه. اینو گیمرها برای ما کامنت بذارن که چقدر تأخیر داشته باشه شما راضی هست. تو جنبندی هیلاتلی اگه خیلی خلاصه بخوام کل مدت ویدیو رو اینجا بگم، باید بگم که اگه قصد خریدت از هندزفری اینه که یه نویز کنسلینگ قابل قبولی داشته باشه و اسم نویز کنسلینگی که روی W1 جدید وجود داره تو رو ترغیب به خرید کرده، بهتره دست نگه داری و بری سراغ گزینه‌های دیگه‌ای که تو بازار وجود داره، چون در واقع خیلی نویز کنسلینگ قوی نداره و اتفاقا باگ هندزفری اینجاست که اسمش W1 ANC در حالی که نویز کنسلینگش ضعیفه. اما اگه یه هندزفری با کیفیت مناسب پخش واسه شنیدن موزیک، پادکست تو رنج قیمتی 2 میلیون تومان نیاز داری، فکر میکنم این یکی از بهترین گزینه‌هایی که داری. با درایور جدیدش واقعا جزئیات صدا رو خوب پخش میکنه، صدا بیس و همینطور کیفیت صدا خیلی توش خوبه. اما یادت باشه که همه اینا که گفتم تا ولوم 80 یا 85. امیدوارم این ویدیو بهت کمک کرده باشه و یه راهنمای خوب باشه اگه قصد خرید هندزفری داشتی و متوجه شده باشی که انقدر صادقانه بعدی یه هندزفری رو میایم بولد میکنیم به خاطر اینکه دوست داریم تو هیلاتلیش.